سنا پاشو، صبح شده. صبح بخیر. صبح بخیر خانم. وحید، من همین که بیدار میشم دلم صبحونه میخواد. لطفاً. خب مشکلی نداره، تو بیدار شو، من برات صبحونه درست میکنم. یعنی داری میگی هنوز صبحونه درست نکردی؟ چرا عصبانی میشی؟ 2 دقیقه‌ای درست میکنم. تا دست رو تو بشوری حاضره. باشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.